سلام، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز میخوام در مورد زمان تعویض این لنت های ترمز براتون توضیح بدم که زمان تعویضش دقیقاً چیه. ببینید من چند مدل لنت آوردم. یه مدل لنت های چکچکی آوردم که برای این کاسه هاست و یه مدل پدای که اینا برای ترمزهای دیسکی بیشتر کاربرد داره و جزو پرکاربردترین ترمزها توی خودرو محسوب میشن این مدل در واقع لنت ها. خب من یکم در مورد این لنت توضیح بدم، بعد بریم سراغ اون علائم. این کاسه رو که میبینید در واقع خیلی هم سنگینه. توی خودروهای قدیمی اکثرا از این مدل ترمز استفاده میکردن که حالا یه سری مزایا و معایبی داره. معایبش اینه که اینا زودتر گرم میشن و نمیتونن به خوبی اون حرارت رو به بیرون انتقال بدن، ولی توی ترمزهای دیسکی حرارت به خوبی در واقع جریان پیدا میکنه و رد میشه. حالا طرز کار این لنت ها اینطوریه که اینا به این شکل توی خودروها در اثر پدال چه فشار میدید این یواش یواش نزدیک میشه به کاسه و تماس پیدا میکنه و در اثر استحکاک این باعث میشه ماشینتون در واقع وایسه. حالا من اینو بذارم زمین که خیلی هم سنگینه. این توی خودروهای بیشتر قدیمی کاربرد دارن اینا و حالا هم توی بعضی از خودروها چرخهای عقب از این مدلن و چرخهای جلو از مدل دیسکی هن که اینا طرز کار این لنت ها این شکله که ما بین این دوتا لنت یه دیسک وجود داره که اینا هم روی کالیپر نصبن و وقتی شما پدال رو فشار میدید این میاد به دیسک یواش یواش میچسبه و اون در اثر استحکاک که به وجود میاد اون ماشینتون رو نگه میداره. و حالا حتی این لنت ها یه زمان تعویض دارن که توی این لنت که میبینید این کلا سایش پیدا کرده و اصلا نمونده، رسیده به فلز پشتیش که توی اینم میخوام نشون بدم بهتون. ببینید اینم به صورت ناهماهنگ سایش پیدا کرده، این گوشا مونده وسط زیادتر در واقع ببینید سایش پیدا کرده و حتی روش هم ترک هایی داره که این دیگه خیلی از عمر این لنت گذشته و شاید هم جنسش خوب نبوده که به این شکل در اومده. و توی این لنت هم ببینید این لنت هم مثلا کلا دیگه خیلی نازک مونده، وسطش بغلاش یکم موندم و اینا هم این اصلا سایش این مونده همونجوری، این تقریبا یک نواخت مونده ولی اینا سایش پیدا کردن و خراب شدن. حالا من میخوام در مورد زمان تعویض اینا صحبت کنم بیشتر. در مورد زمان تعویض لنت ها یه محدوده عددی تعیین کردن که حالا بین 25 تا 50 هزار کیلومتر تعویض این لنت ها که توی خودروهای مختلف متفاوته. ببینید این عددا ملاک خوبی نیستن که ما بیایم از روی این عددا لنت ها رو تعویض کنیم، نه. ببینید امکان داره در اثر شرایط مختلف و عوامل مختلفی این زمان حتی زودتر هم فرا برسه. مثل جنس لنت ها احتمال داره جنس لنت ها خوب نمیده مثل اینا که باعث ترک شدن و حتی خراب شدن زودتر، یا اینکه به شرایط رانندگی شما بستگی داره. یه سری دوستان هستن که حالا میان با سرعت های بالا رانندگی میکنن بیشتر که این سرعت بالا نیاز به ترمزگیری های قوی داره، پس چی میشه؟ اون استحکاک توی لنت ها بالا میره و حرارت به وجود میاد. در اثر این حرارت ها عمر لنت کم میشه. یکی هم بستگی داره به حالا محل رانندگی شما که کجا رانندگی میکنید. امکان داره شهری که زندگی میکنید صاف باشه که کمتر از ترمز استفاده میکنید، یا اینکه جایی هستید که سرازیری و سربالای زیاد داره و مجبورید از ترمز زیاد استفاده کنید. اینا همشون اون عواملی هستن که تعیین میکنه لنت ترمز رو کی عوض کنیم. اگه این لنت شما حالا اون علائم رو میخوام الان بهتون بگم، اگه شما اون علائم رو مشاهده کردید هر چه زودتر اون لنت ها رو تعویض کنید، چون اگه لنت رو تعویض نکنید این کاسه که ببینید اینا سایش، حالا دیسک هم باشه فرق نداره، اینا سایش پیدا میکنن. این لنت حالا تموم میشه و به فلزش میرسه. وقتی به فلز رسید باعث میشه که فلز به فلز برخورد کنه و باعث سایش داخلی این کاسه یا دیسکتون بشه که حالا این تراش خورده یه بار، که اینم یکی دو بار میتونه تراش بدید. بعد اون دیگه قطر این کم میشه و
دیگه قدرتش کم میشه، احتمال داره در اثر ترمزگیری که حالا تراش دادین اینو بعدا دوباره بشن و خطرساز بشه براتون. ولی سعی کنید همیشه قبل اینکه بخواد به نقطه بحرانیش برسه این لنت رو تعویض کنید، چون هزینه تعویض لنت خیلی کمه. ولی شما بخواید این کاسه رو بخرید هزینهش چند برابر بیشتر میشه، یا اون دیسک هم به همین شکله هزینه تعویض دیسک خیلی زیاده یا تراشش هم خیلی زیاده. حالا بریم سراغ اون علائم. اولین علامت و نشانه مهم صدای زیر مانند و سود کشیدن و یا صدای سایش مانند که نشون میده این لنت ترمزتون احتمالاً عمرش تموم شده. دومین مورد لرزش توی خودروتون. خب شما اگه احساس کردید که وقتی ترمز میگیرید یه لرزش ریزی رو احساس میکنید، حالا روی فرمان یا حتی روی بدنه، احتمال داره عمر این لنت ها تموم شده باشن. مورد سوم هم کشیده شدن ماشینتون به یک سمت، حالا راست یا چپ فرق نداره. مثل این که حالا این لنت ها چون به صورت ناهماهنگ ساییده شدن، این پرمونده باعث میشه که این ترمزگیری به صورت غیر یکنواخت انجام بشه و ماشینتون به یه سمت کشیده بشه، که این هم یکی از اون نشانه های تموم شدن عمر لنت هاست. مورد چهارم هم زمان بیشتر برای توقفه. خب وقتی شما پا رو پدال ترمز میذارید احساس میکنید که حالا نسبت به 1-2 ماه گذشته ماشینتون دیرتر وای میسه یا قدرت ترمزگیری ماشینتون کم شده، که اینم نشون میده ترمزها یواش یواش دارن خراب میشن. مورد پنجم هم پایین رفتن پدال ترمزه. خب اینم به این شکله که فرضاً روی این میبینید که این حجم لنت کم شده روی این، و وقتی شما پا رو پدال ترمز میذارید اون فاصله زیادتر شده، فاصله لنت تا دیسک اون زیادتر میشه. پس باعث میشه که شما وقتی پا رو پدال ترمز میذارید اون در پایین ترین نقطه ترمزگیری انجام بشه، که حالا میتونید 1-2 بار اینو رگلاژ کنید که نزدیکتر بشه به دیسک یا کاسه. حالا بعد اون دیگه نمیشه رگلاژ کرد چون دیگه تموم میشه این لنت مثل این و شما باید لنت رو تعویض کنید، که اینم یکی از اون نشانه های مهمه تموم شدن عمر لنت ترمزه. اگه هر نظری در رابطه با لنت ترمز و ترمزگیری دارید میتونید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب کانال یادتون نره. منتظر ویدیوهای بعد از کانال من باشید. فعلا تا بعد.